سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم 3 تا از داستانهای عشقی شاهنامه رو اینجا براتون تعریف کنیم. اولین داستان جالب و کمتر شنیده شده شاهنامه داستان بیژن و منیژه است. این داستان عشقی و حماسی که از زیباترین و رمانتیک ترین بخش‌های شاهنامه فردوسی به حساب میاد. بیژن پسر گیو و پهلوان ایرانی به دستور کیخسرو برای مقابله با گرازهایی که توی ارمنستان و آذربایجان به خرابی میپرداختن به این مناطق فرستاده میشه. اون با کشتن گرازها به پیروزی میرسه و پس از اتمام مأموریت خودش به همراه گرگین دوست و همراهش به سیر و سیاحت در نواحی اطراف میپردازه. تو این سفر اونها به مرزهای توران میرسن. در همین زمان منیژه دختر افراسیاب شاه توران تو باغ خودش مشغول به گردش بوده. اون بیژن رو میبینه و به خاطر زیبایی و شجاعتش یک دل نه صد دل عاشقش میشه. منیژه به بیژن نزدیک میشه و اون رو به قصر خودش دعوت میکنه. بیژن هم دعوتش رو میپذیره و به قصر منیژه میره. عشق بیژن و منیژه روز به روز بیشتر میشه. اما این عشق به گوش افراسیاب میرسه. افراسیاب که از این ارتباط خشمگین شده بود بیژن رو به زندان میندازه و اون رو در چاهی تاریک و عمیق زندانی میکنه. منیژه هم از قصر بیرون رونده میشه و در کنار چاه در شرایط سختی به سر میبره. خبر دستگیری بیژن که به ایران میرسه رستم پهلوان بزرگ ایران به نجاتش میره. رستم با استفاده از نقشه و تدبیرهای هوشمندانه وارد توران میشه و با کمک منیژه بیژن رو از چاه نجات میده. پس از نجات بیژن و منیژه به ایران باز میگردن و با شادی و خوشی به زندگی ادامه میدن. این داستان نشون دهنده قدرت عشق، وفاداری، فداکاری و شجاعت در مواجهه با مشکلات و سختی‌های زندگیه که یکی از بخش‌های زیبا و آموزنده شاهنامه فردوسیه. یکی دیگه از داستان‌های جالب شاهنامه که عشقی هم هست داستان زال و رودابه است. این داستان عشقی و حماسی یکی از داستان‌های مهم و تاثیرگذار شاهنامه به حساب میاد که در اون به ماجرای عاشقانه میان زال و رودابه میپردازه. زال پسر سام نریمان یکی از پهلوانان بزرگ ایران از بد به تولد با موی سپید به دنیا میاد. سام که این رو نشونه شوم فکر میکرد هست اون رو توی کوههای البرز رها کرد، اما سیمرغ پرنده افسانه‌ای اون رو پیدا کرد و بزرگ کرد. پس از سالها سام خواب دید که به اون نشون داد زال زنده است و تو کوه البرز زندگی میکنه. سام به کوه رفت و زال رو پیدا کرد و به خونه برگردون. زال پس از بازگشت به خونه و یادگیری فنون جنگی و پهلوانی به جوانی نیرومند و دانا تبدیل شد. یه روز که زال برای شکار به کابل رفت در اونجا با رودابه دختر مهراب کابلی که از نوادگان ضحاک بود آشنا شد. این دو جوان عاشق یکدیگر شدند و این عشق به زودی زبانزد خاص و عام شد. اما این عشق با مخالفت‌های زیادی مواجه شد. مهراب و دیگر بزرگان کابل از ترس واکنش سام و شاهان ایران مخالف این ازدواج بودند. سام نیز در ابتدا به دلیل نسب رودابه که از نوادگان ضحاک بود مخالف این ازدواج بود. با این حال زال و رودابه از عشق خود دست نکشیدند و تلاش کردند تا موانع را از سر راه بردارند. زال با هوشمندی و تدبیرهای خود تونست رضایت پدرش سام و شاهان ایران رو جلب کنه. همچنین نامه‌ای به منوچهرشاه فرستاده شد و او نیز با این ازدواج موافقت کرد. پس از گذراندن مشکلات و موانع فراوان زال و رودابه با یکدیگر ازدواج کردند و این ازدواج به صلح و دوستی میان ایران و کابل انجامید. داستان زال و رودابه یکی از زیباترین و دلنشین‌ترین داستان‌های عاشقانه شاهنامه است و نشون دهنده قدرت عشق و ایستادگی در برابر مشکلات و موانع است. این داستان همچنین پایه‌گذار تولد رستم پهلوان بزرگ ایران
که در داستان‌های بعدی شاهنامه نقش مهمی ایفا کردن داره. داستان دیگه که داستان حماسی و تراژیک شاهنامه هم هست، به عشق نافرجام سیاوش و سودابه میپردازه. سیاوش پسر کیکاووس شاه از کودکی تحت آموزش رستم قرار میگیره و به جوانی نیرومند و باهوش تبدیل میشه. پس از بازگشت به دربار پدرش کیکاووس، سودابه همسر کیکاووس که زنی زیبا و فریبنده است به سیاوش علاقه‌مند میشه. سودابه سیاوش رو به کاخ خود دعوت میکنه و سعی میکنه اون رو به خودش جذب کنه. در واقع سودابه نامادری سیاوش به حساب می اومده. سیاوش که جوانی پاکدامن و وفادار به اصول اخلاقی است، از پیشنهادات سودابه سر باز میزنه و از اون دوری میکنه. سودابه که از این موضوع خشمگین و ناراحت میشه، تصمیم میگیره به سیاوش تهمت بزنه. اون نزد کیکاووس میره و ادعا میکنه که سیاوش قصد داشته به اون بی احترامی کنه. کیکاووس که به همسرش شک کرده، تصمیم میگیره که سیاوش رو امتحان کنه. برای اثبات بیگناهی خود، سیاوش قبول میکنه که از آتیش بگذره. اون با عبور از شعله‌های آتیش بدون هیچ آسیبی بیگناهی خود رو اثبات میکنه. در واقع قرار بر این شده که سیاوش از آتیش بگذره. اگه آسیب دید یعنی اون گناهکاره و اگه سالم در اومد یعنی بیگناه بوده. و در نهایت سیاوش از نیرنگ و تهمت سودابه خسته و دل شکسته است، تصمیم میگیره ایران رو ترک کنه. اون به توران میره و در اونجا به استقبال گرم افراسیاب شاه توران روبرو میشه. افراسیاب دخترش فرنگیس رو به همسری اون در میاره و سیاوش در توران زندگی جدیدی رو آغاز میکنه. اما در نهایت سیاوش به دلیل دسیسه‌های درباریان توران کشته میشه و این داستان به یکی از تراژیک‌ترین بخش‌های شاهنامه تبدیل میشه. داستان سیاوش و سودابه نشان دهنده پاکدامنی، شجاعت و وفاداری سیاوش و نیز تأثیر مخرب نیرنگ و حسادته. این داستان یکی از بخش‌های مهم و آموزنده شاهنامه فردوسی. امیدوارم که این داستان‌های عشقی شاهنامه رو دوست داشته باشید. اگه به داستان‌های دیگه هم علاقه‌مندید حتما به ما معرفیشون کنید. برای گوش دادن به داستان‌های بیشتر هم کانال رو سابسکرایب کنید.